سلام، عید همگی مبارک. حالا دیگه وقتش رسیده که موشکاف پرده ها رو کنار بزنه و پته علیگدا رو اساسی بریزه رو میز. این روزا جسم ناقص عظما له و لورده است، واسه همینم شب و روز تو بیت دارن مشتمالش میدن. علیگدا این روزا داره زور میزنه که به هر جون کندنی هست سیاست یکی به نعل و یکی به میخ رو به یه سرانجامی برسونه. از یه طرف دستی به سر و ریش شیخ فری میکشه و میگه برو دارمت. اولا این را همه بدانند بنده دولت را حمایت میکنم. من به دولت از همه توانی که در اختیار من هست استفاده خواهم کرد برای کمک به دولت. دولت رو تأیید میکنم، حمایت میکنم. نسبت به مسئولان بلندپایه دولت، اونایی که میشناسم، اعتماد دارم. یه وقت فکر نکنید این قربون صدقه رفتن ها محض خاطر ریشه بنفش شیخ حسنه ها. نه، دلیلش همون گلوی تحریم پیچ ولایته و باز شدن نفس عظما. از اون طرف علیگدا همزمان داره واسه قیچیکاری کوسه و شرکا زمینی چینی میکنه. چی جوری؟ اینجوری. رهبر انقلاب احیای عقلانیت صحیح را از مهمترین خدمات انقلاب اسلامی برشمردند و افزودند برخلاف ملت برخی دستان می‌خواهند همان جریان‌های محقر غرب زده بار دیگر امور کشور را به دست گیرند که باید در مقابل این حرکت ایستاد و این ایستادگی کاملا صحیح و عقلانی است. تاکتیک ولی فقیه واسه دراز کردن کوسه تیغ کشی فرهنگی و چیدن نوک روزنامه‌های جام زهریه. فضای دعوا و فضای اختلاف رو افزایش ندن، تشدید نکنن. حرفای دشمنان را هم هی تکرار نکنن. گاهی یک حرفایی تو روزنامه‌های تیترایی که مال باب فلان روزنامه آمریکایی است، واقعا گاهی هم در همون روزنامه‌های آمریکایی و غیر آمریکایی هم هست که اونام گاهی برای ما میاد، همون هاست. مراقب باشید، اینجور درست نیست. اونا هم برات میاد؟ بابا خودتو به کوچه سیدعلی چپ نزن. اونایی که دارن میان برات روزنامه‌های آمریکایی نیستن، یه ده دیگر. من میخوام بیام بازد دوست دارم تو بگی زمانشو، اگه داری خفه میشی میری یکی بکشه هواکشو. تريد ان تصدر ولایت الفقیه. خدا ببین زمانشو. بله، علیگدا که خوب میدونه دارن باسش میان، بنیان نظامشو دو دستی چسبیده و اعلام وضعیت جنگی کرده. یکی از شیخورچیاش هم این یارو بنیانیانه. ببین، از دید مقام معظم رهبری ما در یه شرایط کاملا جنگی هستیم تو حوزه فرهنگ. یعنی یک جریان گسترده‌ای در سطح جهان به طور سازماندهی شده تلاش میکنه اعتقادات ما رو، ارزش‌های ما رو، الگوهای رفتاری افراد جامعه ما به ویژه جوانان رو، نمادهای جامعه ما رو تغییر بده. ببینید این خیلی فاصله است بین اینکه شما خلاقیت و نوآوریتون تو جبهه خودی، زمینه تقویت و ایجاد انگیزه و افزایش دانش نیروهای خودی باشه، تا خدای نکرده عبور کنی چراغ سبز بدی به دشمن که کجا رو میتونی بزنی. پس روشن شد که کار کوسه و شیخ فری توی نظام دیدبانی واسه توپخونه دشمنه ها. گرای عظما رو میدن ها. شیخ اکبر یه چراغ سبز بده ببینیم. تبعیض جنسیتی در اسلام معنی ندارد. بعضیا افکار ناقص خود را به اسم اسلام تعمیم میدهند. اوهو، چه غلط ها. تو که تا دیروز میگفتی مغز زنها از مردها کوچکتره، چی شد یهو زیرابی رفتی از اون ور فمینیست سر در آوردی؟ مارماهی دیده بودیم
افعی کوسه ندیده بودین؟ خب وقتی تو اینجوری سیخ میکنی تو جیگر عظما، ورق پارات هم از این چیزا مینویسن دیگه. نخبگان جامعه ایران در تضاد کور که همان خشونت نقابدار است سهمی بزرگ دارند و به همان میزان مقصرند. متوجه باشیم در چندین دوره مهم از تاریخ سیاسی ایران تهدیدها و تخریبها عاقبت تفنگها را روغنکاری کرد. زکی هنوز 2 هفته از تمدید 4 ماه مذاکرات نگذشته کارشون به روغنکاری تفنگا کشیده. با این حساب ته 4 ماه یک کیو بنگ بنگ اساسی داریم. یعنی عظما از سر ناچاری میخواد هر طوری هست قیچی کاری کوسه رو استارت بزنه. عجب آخر عاقبتی پیدا کردی علی گدا، خودت داری با دست خودت نظامتو آشلاش میکنی.